دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمع صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. انتظار داشتم زودتر از اینا بیان سراغم و سوال جوابم کنن. اما خب بالاخره بعد از مدت‌ها پیداشون شده بود. گلویی صاف کردم و گفتم میخوام از اینجا برم آقا جون. دیگه دلیلی واسه موندن تو این ده ندارم. از طرفی فیروز خیلی اذیتم میکنه. به هر بهونه‌ای میاد در خونم و آبروریزی را میندازه. به خاطر اینکه بیشتر اموال خان به من و بچه‌هام رسیده حسادت میکنه و نمیذاره آب خوش از گلوم پایین بره. آقا جون سری تکون داد. کار خوبی میکنی. برگرده خودمون. اینجوری واسه خودت هم بهتره. بچه‌ها زیر سایه خودم و کنار نوه‌های دیگه‌مون بزرگ میشن. خونه هم که الحمدلله بزرگه. احدم قصدش اینه که کم کم سواشه. اما به خاطر ننه دست و دلش به جدا شدن نمیره. تو که بیای اونم میره پی زندگی خودش. بس هر چی زحمت من و ننه تو کشید. لب گزیدم و آهسته گفتم اما من نمیخوام بیام ده آقا. میخوام برم شهر. تیمور خان قبل از فوتشون این تصمیمو گرفته بودن و میخواستن پسراشون توی شهر درس بخونن و پیشرفت کنن. حالا من میخوام کار نیمه تمومشون رو تموم کنم. البته که خودم خوب میدونستم این حرفم اصلا درست نیست و صحت نداره. و تیمور فقط و فقط واسه راضی کردن من که دوباره زنش بشم ماجرای رفتن به شهر رو پیش کشونده بود. اما مجبور بودم این حرفو بزنم تا با مخالفت کمتری روبرو بشم. آقا جون با شنیدن حرفم اخ می‌کرد و با خشم گفت بری شهر؟ یه زن بیوه و 2 پسر بچه برید شهر؟ با خودت چی فکر کردی نفیسه؟ تو هنوز عاقل نشدی؟ میخوای بری توی شهر غریب تک و تنها چه غلطی بکنی؟ فکر کردی من و برادرات مردیم؟ مگه رو نشه مارد بشی که بتونی همچین غلطی بکنی؟ میدونستم. خوب میدونستم آقا جون و برادرام به این راحتی دست از سرم بر نمیدارن. اما من نمیتونستم به این راحتی یا تن بدم به خواسته های اونا. واسه همین کمی خودم رو جمع و جور کردم و با احتیاط گفتم احترامتون واجبه آقا. اما برای زندگی خودم و پسرام فقط خودمم که تصمیم میگیرم و اجازه نمیدم کسی تو زندگیم دخالت کنه. خدا رو شکر صدقه سر تیمور خان هم دستم به دهنم میرسه، هم خیلی ساله عادت دارم به تنهایی زندگی کردن. اینجا و شهرم نداره. من سالهاست که یه زن تنهامو تنها زندگی میکنم. هر جا هم باشم میتونم گلیم خودم و عذاب بکشم بیرون. شهر و آبادیم نداره. در ضمن آقا جون شما چه بخواید چه نخواید باید باور کنید من دیگه اون نفیسه 12 ساله‌ای نیستم که دستمو بگیرید و بدون رضایتم منو بنشونید سر سفره عقد. من 25 سالمه. 2 پسر دارم که این شیر پشتم هستن و برای محل زندگی کردنمم از کسی اجازه نمیگیرم. نیازی هم به وکیل وصی ندارم. آقا جون از شدت خشم برافروخته شده بود و با صدایی که سعی می‌کرد بالا نره گفت خیلی خیره سر شدی. تو خجالت نمی‌کشی تو روی من نگاه می‌کنی و این حرفا رو میزنی؟ فکر کردی تو شهر برات نقل نبات ریختن؟ نه دختر یه احمق. همین که 4 نفر بفهمن دستت به دهنت میرسه و مطلقی برات دندون تیز میکنن و تا بخوای به خودت بیای مال و اموال و آبروتو یه جا غارت میکنن و میبرن. اون وقت با خفت و خاری باید برگردی همینجا. برگردی و نذاری ما هم بتونیم سر بلند کنیم تو این آبادی. مال و اموال تو از دست میدی و باید واسه یه لقمه نون در خونه خواهر و برادر تو بزنی. با خشم دندونامو به هم فشردم و گفتم بچه‌ها توی شهر 2 عمو دارن. همچینم بی کس و کار نیستیم اونجا. آدمای خوبیه. پسرا رو هم خیلی دوست دارن. سعی میکنم نزدیک اونا خونه بگیرم تا مشکلی برامون پیش نیاد. آقا جون کلاهش رو روی سرش گذاشت و با عصبانیت گفت حرف بی خود نزن. اگه من پدرتم میگم حق نداری بری شهر. اینو یادت نره. دیگه نه خانی هست نه شوهری. الان همه کاره تو منم به اندازه کافی سر اون خواهر جوون مرگ شده‌ات حرف شنیدم. هنوز که هنوزه اسمش سر زبون مردم دهه. میخوای تو هم بری و بیشتر از قبل آبرومونو ببری؟ به فکر خودت نیستی، به فکر من و برادرات هم نیستی. اصلا به فکر این 2 پسر نیستی که فردا 1000 جور حرف ناجور پشت سر مادرشون باشه و نتونن سر بلند کنن. اینا رو گفت و از جا بلند شد. اشاره‌ای به ننه کرد و با غیظ گفت یه هفته 10 روزی نگهش دار. میدم بچه‌ها لباساشو بیارن. خودت هم این دندون لقو بکن و خیال رفتن به شهر رو از سرت بنداز دور. یا همینجا بمون یا بیا ده خودمون تا بچه‌ها سر و صاحبی داشته باشن. در ضمن اون زمانی که تنها تو این ده زندگی می‌کردی تیمور خان مثل شیر سایش بالا سرت بود. من باب همینم بود که من و برادرات سکوت کردیم و اجازه دادیم
چند سالی رو تو اون خونه تنها زندگی کنی. پس فکر نکن الان خبریه و میتونی مثل اون زمان ما رو خام کنی. دیگه باهاش بحث نکردم. وقتی حرفمو نمیفهمید و هنوز خودش رو صاحب من میدونست، بحث کردم باهاش فایده ای نداشت. مستعسل بودم. خیلی مستعسل و کلافه. چون میدونستم آقا جون و برادرام به این راحتی دست از سرم بر نمیدارن. اون چند سال پیشم که تونستم از دستشون قیصر در برم، پشتیبان محکمی مثل بلقیس خانم داشتم و همینطور حضور خان که هیچ جور اجازه نمیداد هیچ کسی واسم بخواد تصمیم بگیره. 1 ساعتی به همون حال نشستم کنار ننه و فکر و خیال کردم، اما دیگه خسته و کلافه شده بودم. چون هرچی بیشتر فکر می‌کردم کمتر به نتیجه می‌رسیدم. واسه همین از جام بلند شدم و رفتم تو مطبخ و یه سوپ قلم مقوی واسه ننه بار گذاشتم و به 1000 زور و ضرب خوردش دادم. بعدم فرستادم پی عطیه و ازش خواستم چند روزی بیشتر بهم سر بزنه و هوای ننه رو داشته باشه. دلم می‌خواست تو مدتی که خونمه بهش خوش بگذره. هرچند حالش جوری نبود که بفهمه اطرافش چی میگذره و بیشتر روزو به خاطر داروهاش خواب بود. اما خوردن غذاهای مقوی کمی حالش رو بهتر کرده بود. به توصیه کبرا خانم هر روز براش گوشت گوسفندی تازه رو کباب می‌کردم و میدادم به خوردش. همینطور دل و قلبشو. کنار غذاشم هر روز توپ قلم می‌ذاشتم و سعی می‌کردم مدام باهاش حرف بزنم تا کمی روحیه‌اش بهتر بشه. واقعاً هم حالش بهتر شده بود. حتی 1-2 بار بچه‌ها بهش سر زده بودن و همه از تغییر روحیه ننه با حال خوبش میگفتن و من خوشحال بودم از اینکه تونستم کاری براش انجام بدم و روحیه‌اش رو تغییر بدم. ننه کم بدبختی تو زندگیش نکشیده بود. با تمام خطاها و اشتباهاتش و بلایی که سر زندگی من آورده بود، اما بازم مادرم بود و میدونستم تقریباً بیشتر عمرشو با فقر و تنگ دستی گذرونده و من حالا دلم میخواست کمی بهش برسم و اون روزای نداری رو واسش جبران کنم. 1 هفته از اومدن ننه گذشته بود و حالش بهتر شده بود و به حرف اومده بود و من حس می‌کردم تو خونه خودش از لحاظ خورد و خوراک بهش رسیدگی نمی‌کردن. واسه همین تصمیم داشتم تا ننه رو پیش خودم نگه دارم. حداقل تا زمانی که تو این ده بودم. البته اگه میتونستم از دست آقا جون و برادرام از این ده خارج بشم و برم شهر. زن برادرام و خواهرام مدام میومدن و بهمون سر میزدن و روزایی که میومدم بعد از کلی ریخت و پاش خونه به هم ریخته رو تحویلم میدادن و برمیگشتن خونه هاشون. بعد از گذشت سالها تنها زندگی کردن، بودن تو جمع خانواده شلوغم برام سخت بود. مخصوصا که به خاطر سالها دوری دیگه حرف مشترکی هم باهاشون نداشتم. اما بازم به خاطر خوشحالی ننه شکایتی نداشتم و سعی می‌کردم با شرایط کنار بیام. مرداد ماه داشت به آخرین روزای خودش میرسید و گرمای هوا همه رو کلافه کرده بود. برای زمینم مشتری دست به نقدی پیدا شده بود و بعد از کلی پرس‌وجو و قیمت گرفتن با راهنمایی آقا مجید شوهر فریبا زمین توی آبادی رو به قیمت خوبی فروختم و پولش رو در اختیار شوهر فریبا گذاشتم تا باهاش خونه جمع و جور تو شهر برام پیدا کنه. سپرده بودم خونه نزدیک به محله‌ای باشه که یکی از عموهای بچه‌ها اونجا خونه داشته باشن تا هم خیال فریبا راحت باشه هم خیال خودم و بچه‌ها. برادرای تیمورخان آدمای خوبی بودن. بی‌حاشیه بودن و سرشون گرم زندگی خودشون بود. یکیشون 3 تا دختر و 1 پسر داشت و یکی دیگه 2 تا دختر و 4 پسر. چند باری هم زناشون رو دیده بودم. شهری بودن و زیاد با ما دمخور نمی شدن. اما به نظر نمی اومد آدمایی بدی باشن. یا حداقل من اینطور فکر می کردم. هرچی که بود باید می سپردم به مرور زمان. در مورد بهرامم هنوز تصمیمی نگرفته بودم. ترجیح می دادم بعد از رفتنم به شهر چند باری باهاش حرف بزنم و بعد تصمیم بگیرم. البته که بهرامم قبل از رفتن از ده 1 بار دیگه به دیدنم اومده بود و آدرس مطبش رو هم بهم داده بود و ازم قول گرفته بود به محض ساکن شدنم بهش سری بزنم و جواب پیشنهادش رو بدم. اون روز کنار ننه نشسته بودم و داشتم با روغن مخصوصی که کبرا خانم بهم داده بود دست و پاهاشو ماساژ میدادم. ننه بعد از چند تا سرفه خوش گفت نفیسه. سرمو بالا گرفتم و نگاش کردم. چشاش پر از اشک بود. با غصه دست روی دستم گذاشت و گفت ننه، تو زندگیت خوشبخت بودی؟ بغض کردم و به سختی لبخندی زدم و گفتم با وجود خسرو و شهریار مگه میتونم خوشبخت نباشم ننه؟ ننه آهی کشید و گفت منظورمو خوب میفهمی نفیسه. منظور من زندگیت با تیمورخان بود. خوشبخت بودی باهاش. نفس عمیقی کشیدم. دلم میخواست دروغ بگم آره ننه، خوشبخت بودم. وقتی که برام انتخاب کردی سفید بختم کرد. اما نمیتونستم. بغضم شکست و با گریه گفتم نه، خوشبخت نبودم. اصلا نفهمیدم خوشبختی یعنی چی.
هنوز بچه بودم وقتی سپردینم به خانه 40 و اندی ساله. هنوز چشمم پی عروسکان بود وقتی نشستم سر سفره عقد. تا مدت‌ها عادت داشتم از پنجره اتاقم واسه دختر بچه‌ها رو تو حیاط عمارت نگاه کنم. نه، یه بار سنگین رو دلمه که سال‌هاست نتونستم زمینش بذارم. نتونستم از درد دلم به کسی بگم چون گوش شنوایی نداشتم. نه، بهترین شب زندگی هر دختری شب عروسیشه. اما واسه من بدترین شب عمرم بود. جوری که کابوسش هنوزم که هنوزه خیلی از شبا همراه همه. رد زخمایی که رو بدنم مونده یادگار تلخیای گذشته است. من اگه دووم آوردم و زنده موندم فقط به خاطر بچه‌هام بود. وگرنه دل خودم سال‌هاست که مرده و هیچ خوشی تو این زندگی نکرده. ننه با گریه بوسه‌ای به دستم زد و گفت حلالم کن ننه. من خیر ندیده فکر می‌کردم میافتی تو پول و ثروت و خوشبخت میشی. خودم نداری و بدبختی کشیده بودم. دلم می‌خواست تو توی ناز و نعمت باشی. فکر می‌کردم پول که باشه خوشبخت میشی. میدونی چیه ننه؟ آدمیزاد وقتی یه چیزی رو نداره مدام براش میجنگه و هرس میخوره. ولی وقتی به دستش میاره میبینه اونقدر هم ارزش نداشت. من فکر میکردم پول که داشته باشی همه چی داری. اما الان میبینم پول حلال همه مشکلات نیست. پول خوبه. خیلی هم خوبه. منکرش نمیشم. اما زمانی خوبه که دل آدمم خوش باشه. پول جوونی و عمر بچه‌مو بر نمیگردونه. پول سلامتی منو به هم نمیده. حلالم کن نفیسه. من پام لب گوره. حس میکنم امروز فرداست که نفس آخرمو بکشم. حلالم نکنی دستم از گور بیرون میمونه. میدونم سختته. اما اگه میتونی حلالم کن. با غصه نگاش کردم و دستشو بوسیدم و گفتم نزن این حرفو ننه. من خودم مادرم. آخه کدوم مادریه که به عمد بد بچه‌ش رو بخواد. میدونم اگه کاری کردید واسم به خاطر این بوده که فکر میکردید اون کار به صلاح خودمه. گذشته ها هم دیگه گذشته. حرف زدن ازش دردی ازمون دوا نمیکنه. ننه لبخند محوی زد و گفت یادمه 3 روز و 3 شب درد کشیدم تا تو به دنیا اومدی. اون موقع ها مادرم میگفت بچه‌ای که به این سختی به دنیا بیاد روزگارم بهش سخت میگیره. الان میفهمم مادرم راست میگفته. قبلا فکر میکردم خوشبختی. خوشحال بودم که بین خواهرات لااقل تو دستت به دهنت میرسه. دلم خوش بود که از قبل تو ما هم به نون و نوایی میرسیم. اما اشتباه میکردم ننه. دل آدم که خوش نباشه هر چقدرم پول داشته باشی بازم خوشبخت نیستی. بس ننه. نمیخواد دیگه دست و پامو بمالی. خسته شدی. دستمو با حوله پای کردم و دامن ننه رو پایین کشیدم و برای اولین بار سر درد و دلم باعث شد و گفتم ننه من اگه بخوام دوباره ازدواج کنم کار اشتباهی میکنم. ننه با تعجب نگام کرد. انگار باورش نمیشد این حرف از دهن من بیرون اومده باشه. البته که خودمم باورم نمیشد. چون من بعد از تیمور خان با خودم عهد بسته بودم که دیگه هیچ وقت ازدواج نکنم. ازدواج مجددم من با اون فقط و فقط به خاطر بچه‌هام بود. وگرنه دوست نداشتم عهدی که با خودم بسته بودم و بشکنم. ننه لحظاتی تو شوک بود و بعد خودش رو جمع و جور کرد و با تعجب گفت شوخی میکنی ننه؟ میخوای ازدواج کنی واقعاً؟ سری تکون دادم و نگاهمو ازش گرفتم. شوخی نمی کنم ننه. آخه مگه من چند سالمه؟ 5 ساله که از خان طلاق گرفتم. خدا بیامرز زنده بود که هیچ کسی جرئت نمی کرد از 100 فرسخی من رد بشه. چه رسد به این که نیت ازدواج با منو داشته باشه. اما الان شرایط فرق کرده. ننه من میدونم 2 تا پسر بزرگ دارم. میدونم یه زن مطلقم. اما تا کی میتونم تنها زندگی کنم؟ خودتو ببین. همه دور تو خالی کردن. من به سن شما برسم تنها. من از تنهایی میترسم ننه. از اینکه پسرها برن پی زندگیشونو سال به سال بهم سر نزنن میترسم. از آینده میترسم. ننه با دقت و چشمام زل زد و گفت وایسا ببینم. کسی رو زیر سر داری؟ آره. با خجالت سرمو پایین انداختم و به نشونه مثبت تکون دادم. چی بگم والا؟ از یه طرف میگم سن و سال دیگه اونقدر نیست که نخوای صلاح خودتو بدونی. و حتما دیگه قوه تشخیص داری که بدونی صلاح و مصلحت چیه و با کی میتونی ازدواج کنی. اما از یه طرفم میترسم کسی پا پیش گذاشته باشه که چشم به اموال تو و بچه‌هات داشته باشه. ولی خب من کی باشم که ازم نظر میخوای ننه؟ من یه بار زندگی تو خراب کردم. نمیخوام یه بار دیگه با دخالت کردنم اذیتت کنم. ماشاءالله بهت. از 100 تا مرد بهتر میتونی از پس خودت بر بیای. هر تصمیمی بگیری مطمئنم بهترین تصمیمه.
منم به عنوان مادرت دعای خیرم و بدرقه راحت میکنم تا خوشبخت بشی. شاید اینجوری بار عذاب وجدان منم کم بشه. بوسه‌ای به گونه ننه زدم و بعدم جاشو مرتب کردم تا بخوابه و خواستم از اتاق برم بیرون که ننه صدام کرد و گفت نفیس ننه، اگه میشه امشب پسرا رو بیار تو این اتاق، خودت هم بیا همینجا دور هم بخوابیم. چشمی گفتم و خسرو رو صدا زدم و شهریار رو که خواب بود بغل گرفتم و واسه هممون کنار ننه جا انداختم و اون شبا کنار ننه خوابیدیم. ننه اما تا دیر وقت بیدار بود. انگار خواب از چشمش رو بوده شده بود و برام از خاطرات بچگی من و همیرا و دعواهامون تعریف میکرد. میگفت دلم تنگ برای همیرا و در حسرت یه بار بغل کردنشم. الان که خوب فکر میکردم میدیدم ننه همیشه بین ما دخترها همیرا رو انگار از همه بیشتر دوست داشت. همیرا هم از همه زبون بازتر بود و خوب بلد بود خودش رو تو دل همه جا کنه. تا نیمه های شب حرف زدیم و بالاخره ننه خسته شد و خوابش برد. برام عجیب بود که هیچی در مورد مردی که ازم خواستگاری کرده بود نپرسید. فقط گفت صلاح خودت و خودت بهتر از هر کسی میدونی. میگفت اگه روزی تصمیمت برای ازدواج جدی شد، نذار آقا تو برادرات با خبر بشن. عقد که کردی بعد بهشون خبر بده. میگفت آقا دندون تیز کرده برای مال اموالی که از خان بهت رسیده و اگه بفهمه میخوای ازدواج کنی و دیگه دستش به اون اموال نمیرسه، سنگ میندازه جلوی پات. و من چقدر اون شب قصه میخوردم که آقام باید اینطور رفتاری با دخترش داشته باشه. به جای اینکه به فکر زندگی من و بچه‌هام باشه، طمع کرده بود به مال اموالم. اما ننه با تمام کم و کاستیاش بازم ته ته قلبش به فکر من بود. به فکر صلاح و مصلحتم. واسه همینم دست آقامو واسم رو کرده بود. صبح با صدای خروس بی محل همسایه چشم باز کردم. ننه شب قبلش موقع خواب هم گفته بود دلش سرشیر تازه و نون گرم میخواد. اما من اونقدر زود ازدواج کرده بودم که هیچ وقت یاد نگرفته بودم چطور باید نون بپزم. از طرفی هم وارد عمارت اربابی شدم و دیگه نیاز نبود حتی دست به سیاه و سفید بزنم که مثلا مادر شوهری، خواهر شوهری کسی بخواد بهم نون پختن رو یاد بده. خلاصه واسه همین وقتی دیدم ننه و پسرها هنوز خوابن، سریع از جا بلند شدم و برای آوردن سرشیر تازه و نون گرم از خونه بیرون زدم. نونو از کبرا خانم میگرفتم و هرچند قبول نمیکرد پولی ازم بگیره، اما چون میدونستم با نون پختن خرج زندگیشو در میاره، به زور پول نونو بهش میدادم. واسه همین اول رفتم عمارت و از کبرا خانم خواستم 3 تا نون گرم برام کنار بذاره و بعد راهی خونه فاطمه خانم شدم تا ازش سرشیر بخرم. بهترین سرشیرای آبادی سرشیرای فاطمه خانم بود. رو دستش نداشتیم. بعد از 40 تیمور خان فیروزه وسایلش رو جمع کرده بود و از عمارت اربابی رفته بود و عمارت طبق خواسته خان تا قبل از اینکه تغییر پیدا کنه به یه مدرسه مونده بود واسه خدمه. آخه خان تو وصیت‌نامه‌اش قید کرده بود تا 10 سال اون عمارت بمونه واسه خدمه، بعد از اون بشه واسه مدرسه. واسه همین هر کسی اتاقی واسه خودش انتخاب کرده بود و راهی برای خرجی درآوردن و عین گذشته کنار هم زندگی می‌کردن. سرشیر رو خریدم و بعد از گرفتن نون راهی خونه شدم. ساعت حوالی 7 صبح بود که رسیدم خونه. وسایل صبحونه رو بردم توی مطبخ. چای رو حاضر کردم و توی سینی بزرگ هر چی داشتیم گذاشتم و راهی اتاق شدم. در اتاقو که باز کردم ننه رو صدا زدم. همیشه قبل از ساعت 7 صبح بیدار بود و برام عجیب بود که هنوز خوابه. از بالای سر خسرو رد شدم و همونطور که سینی دستم بود پتو رو از روی ننه کنار زدم. اما یهو با دیدن صورت بیرنگ و چشمای نیمه باز ننه وحشت کل وجودم رو گرفت. سینی مسی به اون بزرگی از دستم افتاد و صداش گم شد تو صدای جیغ بلندم. عطیه دست دورشونم انداخت و مجبورم کرد بلند شم. خانم جان، خودتون از بین بردید. تو رو خدا بلند شید. پسرا خیلی بیقراری میکنن. در پس حاله اشک و با بغضی که گلومو میفشرد نگاهی به جایگاه ابدی ننه انداختم. نمیخواستم و نمیتونستم باور کنم که در عرض کمتر از چند ماه عزیزترین آدمای زندگی ما از دست دادم. ننه هر چقدرم در حقم بدی کرده بود از سر نادونیش بود. اینو خوب میدونستم. اون خیال میکرد من میافتم تو پول و ثروت و خوشبخت میشم. خبر نداشت که پول نمیتونه فاصله بین آدما رو از بین ببره. پشیمون بودم بابت چند سالی که ازشون فاصله گرفته بودم و دلم میخواست زمان به عقب برگرده و تموم تلخی‌ها و دوریا رو جبران کنم. ننه تو ده آبا اجدادی خودمون به خاک سپرده شد. مراسم خوبی هم با کمک برادرام براش گرفتیم و برای آروم گرفتن دل خودم براش کلی خیرات دادم تا ثوابش به روحش برسه.
حلالش کرده بودم. ننه زن عامی بود و سواد درست درمونی نداشت. نمیتونستم ازش انتظار داشته باشم که عشق و دوست داشتن رو درک کنه. میدونستم تو هر برهه زمانی هر کاری که کرده بود از نظر خودش به صلاح من بود و اگرم خطایی داشت از سر فقر و نادونی بود. تا روز هفتهش خونه آقا جون موندم. پسر عادت به شلوغی نداشتن و شهریار حسابی بدقلقی میکرد. اما نمیخواستم تو اون شرایط خونوادم رو تنها بذارم. بعد از مراسم هفته ننه چند تیکه طلای نازک و صباحی که داشت بین بچه‌ها تقسیم شد. به دخترها که چیز خاصی نرسید. هر دختر یه دونه علنگوی نازک که من سهم خودم رو دادم به خواهرام. یه انگشتر و یه گردنبندم داشت که خان سر به دنیا آمدن پسرای من بهش هدیه داده بود که اون دوتا که سنگین تر بودن رسید به پسرا. زینب موقع انداختن انگشتر نگاهی به من انداخت و گفت نفیسه جون راضی هستی این انگشتر و گردنبند واسه ما باشه دیگه؟ لبخندی زدم و گفتم سهم خودتون عزیزم، من چی کارم که راضی باشم یا نه؟ خب آخه یعنی نه اینکه اینا رو شوهر خدا بیامرزت واسه خاله داده بود. گفتم شاید انتظار داشته باشی اینا رو بهت برگردونن، که البته اگه انتظارم داشته باشی به نظرم هیچ اشکالی نداره. سری تکون دادم و با مهربونی گفتم تیمور خان اینا رو به ننه داده بود، واسه خودش بود، منم هیچ انتظاری ندارم، انشاءالله به خوشی ازش استفاده کنی. بعدم سینی خالی چای رو برداشتم و به بهونه ریختن چای راهی مطبخ شدم. اون روزا بین اعضای خانواده‌ام بودم، اما احساس غریبی می‌کردم. انگار هیچ کدوم از اون آدما رو درست نمی‌شناختم و از نیت پشت حرفاشون کاملا بی‌خبر بودم. سرم گرم چای ریختم بود که فرنگیس و فرزانه وارد مطبخ شدن. فرنگیس کنارم ایستاد و همونطور که آب جوش توی استکانا می‌ریخت گفت زیاد به این دختر زینب رو نده. عین مادرش فرصت طلبه. فکر کرده با زبون بازی و خودشیرینی میتونه بهت نزدیک بشه و چیزی ازت بکنه. ابروی بالا انداختم و گفتم ناسلامتی دختر خالمونه. دختر خوبی هم به نظر میاد. تنها عروسی بود که با وجود مریضی ننه راضی نشد خونش رو سوا کنه و پیش ننمون. از قدیمم گفتن نمک یک انگشته. فرزانه پوزخندی زد و گفت خیلی ساده ای نفیسه. تو فکر کردی زینب از سر محبت به ننه مونده بود اینجا؟ ندیدی ننه رو وقتی بردی خونه چقدر زرد و زار بود؟ حتی نمیتونست حرف بزنه. دیدی که سر یه هفته با رسیدگی تو حالش چقدر خوب شد. این دختر یاب زیرکا جلوی ما خودشو خوب نشون میداد، اما اصلا به ننه رسیدگی نمیکرد. اگرم اینجا مونده بود واسه این بود که میدونست برادر بی‌عرضه ما نمیتونه واسش خونه درست کنه. مفت میخورد و مفت میگشت. ننه هم که حال درست درمونی نداشت. اختیار کل این خونه هم که دست خودش بود. تو که نبودی و خبر نداری. ما بودیم و دیدیم چقدر ننه رو زجر داد. با طعنه گفتم اینا رو میدونستید و ننه رو نبردید پیش خودتون. زینب بد بود و به ننه رسیدگی نمیکرد. خب شما چرا کاری نمیکردید؟ شما که دختراش بودید. فرنگیس اخم میکرد. نگاه به زندگی خودت نکن که همه کاری زندگیت خودتی آبجی. ما زن مردمیم. مگه میتونستیم ننه رو ببریم پیش خودمون؟ شوهر خود من هر بار میومدم به ننه سر میزدم 1000 جور غر میزد سرم. فرزانه هم که تکلیفش معلومه. بعدم ما زن مردمیم. خرجمون با یکی دیگه است. وظیفه یه پسرا و عروساش بوده نگهش دارن. در حالی که حرصم در اومده بود سینی رو برداشتم و گفتم پس وقتی خودتون هیچ کاری واسه ننه نکردید از دیگرون عیب و ایراد نگیرید. غصه منم نخورید. من بچه نیستم که با حرفای دیگرون گول بخورم. فرزانه صد راهم شد و گفت احد میخواد خونه یه سوا بگیره. زینب پاشو کرده توی یه کفش که دیگه اینجا نمیمونه. میترسه بمونه و 4 روز دیگه آقا جون که از کار افتاده شد خرج و زحمتش بیفته رو دوش اونا. واسه همین یه اتاق کنار خونه ی آقاش ساختن. میخوام واسه زندگی برن اونجا. شونه بالا انداختم و گفتم خب برن. این به من چه ربطی داره؟ ربط نداره نفیسه. این همه سال نبودی، حالا که اختیار دست خودته نمیخوای کاری واسه آقا جون بکنی؟ با تعجب گفتم چی کار کنم براش؟ فرنگی سینی چای رو ازم گرفت و گفت بیا بشین. کسی چای نمیخوره. به اندازه کافی خوردن. همونطور که وایساده بودم دست به سینه شدم و گفتم منظورتون رو درست بگید. من باید چی کار کنم؟ فرزانه که رکتر بود گفت حالا که احد میره و آقا جون تو این خونه تنها میمونه، تو هم تو اون ده کسی رو نداری، پاشو وسایلتو جمع کن برگرد خونه ی آقا جون. اینجا هم که بزرگه، میتونی دستی به سر و روش بکشی، هم خونه ی مفت گیرت میاد، هم حواست به آقا جونه. قسمتت نبود زیاد از ننه نگهداری کنی، عوضش سر آقا جون میتونی جبران کنی.
هرچی نباشه تو دیگه یه زن تنهایی. زنی که نه شوهر بالا سرشه، نه حتی مثل اون سالای تنهاییت حمایت خان رو داری. شنیدم حوود فیروزه هم مدام اذیتت میکنه. پس دلیلی نداره اونجا بمونی. برگرد اینجا به خونه ی پدری خودت تا کسی جرئت نکنه نگاه چپ بهت بندازه. با خشم بهشون نگاه کردم. نمیفهمیدم چرا هر کسی به من میرسید به خودش اجازه میداد در مورد زندگی من نظر بده. نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و با تندی گفتم چی باعث شده به خودتون اجازه بدید در مورد زندگی من تصمیم بگیرید؟ من تا امروز خودم بودم و 2 پسرم. تو این سالها هم نه حمایت آقا جون و برادرامو داشتم، نه محبت و دلسوزی شماها رو. حالا که به این وضعیت افتادم، دندون تیز کردید واسه چی؟ واسه بدبخت کردنم و انداختن زحمت و خرج آقا جون رو دوش من. آقا جون پدر منه، درست، اما من خوب یاد گرفتم در برابر شماها فقط و فقط به خودم و بچه‌هام فکر کنم. من دارم از اون ده میرم، به همون دلیلی که شما گفتید، اما بر نمیگردم اینجا. بر نمیگردم تو خونه‌ای که 13 سال قبل به اجبار ترکش کردم. به زور منو از اینجا بیرون کردن. برای محل زندگیمم فقط خودمم که تصمیم میگیرم، نه هیچ کس دیگه‌ای. فرزانه که معلوم بود انتظار نداره اینطور باهاشون حرف بزنم، رو ترش کرد و گفت تو نرو آبجی، یه جوری حرف نزن انگار که ننه و آقا جون فقط به تو ظلم کردن و تو بدبخت عالمی و ما این وسط خوشبختیم. ننه و آقا اگه به تو ظلم کردن به ما هم کردن. یادت نرفته که با چه خفتی مجبورم کردن سر سفره عقد بشینم. فکر کردیم ما خوشبختیم و به خاطر خوشبختیمون باید از آقا جون نگهداری کنیم. نه جونم، بین تموم ما اونی که خوشبخت شد تو بودی. اتفاقا یه نگاه به خودت بنداز، نگاه به سر و وضع خودت بنداز، نگاه به دستای عین پنبت بنداز، بعد به من و فرنگیس بدبختم نگاه کن که انگار 30 سال ازت بزرگتریم. میدونی چرا؟ چون تو اگه شوهرتو دوست نداشتی، اگه هم سن آقات بود، لااقل تو زندگیت خوشی و رفاه داشتی. ولی ما چی؟ ما نه دلمون به شوهر و زندگیمون خوش بود، نه دست و بالمون باز بود. پس تموم کنین مظلوم بازی تو. هر چقدر ما وظیفه داریم، تو هم وظیفه داری. حرفاش درست بود. اما من سالها بود از خانواده‌ام فاصله گرفته بودم و واقعا خودم و جزئی از اون خانواده نمیدونستم. شاید این افکارم اشتباه بود. ولی خب اون چیزی بود که پس ذهنم بود و نمیتونستم تغییرش بدم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم من نمیدونم تو و فرنگیس میخواید چیکار کنید. ازتونم نمیخوام که چشم ببندید روی زندگیتون و بیاد از آقا جون مراقبت کنید. هرچند آقا جون اصلا نیازی به مراقبت نداره. ماشاءالله سر حاله و از پس خودش برمیاد. اما همونطور که من نمیتونم برای زندگی شما تصمیم بگیرم، به شما هم این اجازه رو نمیدم که تو مسائل شخصی زندگی من دخالت کنید. من میخوام واسه زندگی برم شهر، به خاطر آرامش خودم و رفاه بچه‌هام. خدا رو شکر دستم به دهنم میرسه و محتاج آقا جون یا هیچ کس دیگه‌ای هم نیستم. شما هم خیلی نگران آقا جون هستید، بگردید یه زن براش پیدا کنید تا هم شما خیالتون راحت بشه، هم اون تو این سن و سال آواره خونه این و اون نشه. فرنگیس با تعجب گفت چی میگی نفیسه؟ واسه آقا جون زن بگیریم؟ کفن ننه هنوز خوش نشده. چشم انداختم تو چشماشو گفتم مگه من دارم میگم همین فردا برید دست یکی رو بگیرید با ساز و دهل بیاریدش تو این خونه تا سال ننه بگردید واسه یکی رو پیدا کنید، کسی که هم بی درد سر باشه هم حواسش با آقا جون باشه. سال ننه رو که دادیم بعد دستشو میگیریم و میاریمش تو همین خونه. خدا رحمت کنه ننه رو. مطمئنم اون هم راضی با آوارگی آقا جون نیست. منم فردا پس فردا برمیگردم خونم. نمیتونم تا 40 اینجا بمونم. بچه‌هام اذیت میشن. از اون طرفم شوهر خواهر شوهرم برام تو شهرخونه پیدا کرده. با پول فروش زمینی که خان واسم توی ده به ارث گذاشته بود تا بسازمش و پس اندازی که داشتم تونستم خونه شهر رو بخرم. میخوام خونه ده هم بفروشم که بتونم یه مغازه توی شهر بگیرم تا کمک خرجم باشه. بیشتر از اینم نمیتونم اینجا بمونم. تابستون داره تموم میشه و من زودتر باید از اینجا برم و فکری برای مدرسه بچه‌هام بکنم. فکرم نکنید اگه برید این حرفا رو کف دست آقا جون و برادرامون بذارید میتونن جلودارم باشن. شده خودمو به آب و آتیش بزنم، شده از دستشون شبونه فرار کنم، میرم. پس سعی نکنید اونا رو به جونم بندازید که وادارم کنم بموندن. که من حتی اگه بمونمم اون کاری که شما خواستید رو نمی‌کنم. من دیگه نمیتونم برگردم خونه ی آقا جون. فرزانه با دلخوری رو به فرنگیس گفت بهت چی گفته بودم آبجی؟ گفتم نفیسه بعد از اون همه رفاه و آسایش نمیاد 4 روز از آقا جون نگهداری کنه. تهش زحمتش میفته رو دوش خودمون.
بدون اینکه جوابشون رو بدم از مطبخ بیرون زدم. میدونستم دردشون نگهداری از آقا جون نبود، چون آقا جون اونقدر سر حال و قبراق بود که اصلا حالاها نیازی به این نداشت که کسی ازش نگهداری کنه. اونا میخواستن از این راه منو تو ده نگه دارن تا هر وقت نیاز مالی داشتن بتونن ازم کمک بخوان. با وجود مخالفت شدید برادرام و آقا جون 2 روز بعد از اون ماجرا وسایلمو جمع کردم و برگشتم خونه خودم. آقا جون گفته بود اگه بی اجازه من پاتو از اون خونه بذاری بیرون و بری شهر آقت میکنم. برادرام هم گفته بودن اگه برم دیگه خواهری به اسم نفیسه ندارن. خنده دار بود. جوری حرف میزدن انگار تو اون سالها اونا بودن که به من کمک کرده بودن و باری از روی شونه هام برداشته بودن. انگار نه انگار تو تموم اون سالها من خودم بودم و خودم. و نهایتاً حمایت‌های بلقیس خانم و تیمور خان. با برگشتنم به خونه عطیه خبر داد یه مشتری واسه خونم پیدا شده. چون خونه تازه تعمیر شده بود و منم تو اون مدت حسابی به باغچه‌اش رسیده بودم و خیلی هم تر و تمیز بود، خیلی زودتر از چیزی که فکرشو می‌کردیم براش مشتری پیدا شده بود. تو چشم هم زدنی خونه هم فروش رفت و از صاحب خونه جدید یه مهلت 1 ماهه گرفتم تا هم وسایلمو جمع کنم و هم سر فرصت بتونم به شهر نقل مکان کنم. عطیه دلگیر از رفتنم تو جمع و جور کردن وسایل خودم و بچه‌ها بهم کمک میکرد. اما مدام از سختی‌های زندگی تو شهر و تنها بودنم میگفت و تا لحظه آخر امید داشت که بتونه منصرفم کنه از رفتن. اما من مصمم بودم و مطمئن بودم به تصمیمی که گرفتم و بعد از فوت ننه دیگه حتی نمیتونستم اون خونه رو تحمل کنم. حس میکردم روح ننه هنوز تو اون خونه است. همش یاد آخرین شبی که کنارش خوابیده بودم میافتادم. یاد حلالیت طلبیدنش و حرف زدنش از گذشته ها. یاد اون صبونه‌ای که تا قیام قیامت حسرتش به دلم میمون که ننه نتونست حتی یه لقمه ازش بخوره. اواسط شهریور ماه بود که بالاخره تونستم وسایلمو بار اتومبیلی کنم تا آقا مجید شوهر فریبا اونا رو به شهر ببره. خودم هم یه روز مهمون خونه فریبا شدم تا آقا مجید همراه عطیه و یه زن دیگه وسایل خونمو بچینن و بعد از مرتب کردنش من همراه پسرا به اونجا برم. اما دل تو دلم نبود که زودتر خونمو ببینم. آقا مجید میگفت خونه‌ای که گرفته 2 تا کوچه با عموی بزرگتر بچه‌ها فاصله داره و هر وقت کاری یا مشکلی داشتیم میتونیم ازشون کمک بخوایم و من واقعا ممنونش بودم. هم خودش هم فریبا لطف بزرگی در حقم کرده بودن که اصلا قابل جبران نبود. کاری که هرگز من به تنهایی از پسش بر نمی اومدم و به راحتی واسم انجام داده بودن. با ورودم به خونه فریبا چشمم به ستاره افتاد. خیلی وقت بود ندیده بودمش و حسابی دلتنگش بودم. ستاره با دیدنم هیجان زده به سمتم دوید. خم شدم و محکم بغلش کردم و گونه‌هاشو غرق بوسه کردم و گفتم خوبی دخترم؟ دلم تنگ شده بود واسه دخترم. مادرت کجاست؟ شونه‌ای بالا انداخت و گفت نمیدونم. عمه فریبا منو آورده پیش خودش. من دیگه اینجا زندگی میکنم. ابروی بالا انداختم و ستاره رو زمین گذاشتم و از پسرا خواستم برم با ستاره با هم بازی کنن و خودم به سمت نشیمن خونه رفتم. ضربه‌ای به در زدم و با صدای بفرمایید فریبا وارد شدم. فریبا با دیدنم با خوشرویی از جا بلند شد و تعارفم کرد بالای نشیمن بشینم. کنارش نشستم و در جواب احوال پرسیش گفتم خوبیم فریبا جان، خدا رو شکر. ببخشید دیگه 1-2 روزی باید مزاحمت ما رو تحمل کنی. فریبا اخ میکرد. این چه حرفیه نفیسه؟ من تو رو هنوزم عروس خودمون میدونم. پسرا کجا؟ میخوام دل سیری این 2 روز ببینمشون. تو حیاط پیش ستاره. بدری کجاست؟ ستاره چرا اینجاست؟ انگار میگفت با شما زندگی میکنه. فریبا آهی کشید و گفت خدا رو شکر که فقط همین یه بچه به بدری موند. من تا قبل از این ماجراها اصلا نمیدونستم این زن چقدر عقلش کمه. فکر میکردم زن بی‌آزاری باشه. با کمک مجید به چه بدبختی تونستیم براش یه خونه نزدیک خونه خودمون بگیریم که حواسم بهشون باشه. 2 برابر قیمت خونه خرج کردیم تا صاحب خونه راضی شد خونش رو با خونه بدری عوض کنه. با خودم گفتم یتیم برادرمه. ننشم که عقل درست درمونی نداره، بهتر نزدیکم باشه تا بیشتر بهش سر بزنم. به خواهرامم سپرده بودم بیشتر هواشو داشته باشن. اما همین چند روز قبل تازه از گرما برگشته بودم که دیدم ساریا دست ستاره رو گرفته آورده خونم. طفل معصوم اونقدر گریه کرده بود که نفسش بالا نمی اومد. انگار آبجی ساریام بعد از صبونه میره یه سر به بدری بزنه. طبق معمول همیشه. اما هرچی در میزنه کسی در رو باز نمی کنه.
خوب که گوش میکنه صدای گریه ستاره رو میشنوه. با کمک یکی دوتا از جوونای ده در خونه رو باز میکنن و میرن داخل. خدا ذلیلش نکنه. معلوم نبوده از شب قبل کجا رفته بوده که این دختر بیچاره رو گرسنه و تنها تو اتاق زندونی کرده بوده. در رو بچه قفل کرده و خودش رفته. به چه بدبختی در رو شکستن و رفتن تو. دیدن دست این بچه رو هم خیر ندیده بسته. ثریا که حال روز ستاره رو دید برش داشت آوردش خونه من. کلی باهاش حرف زدیم و باهاش بازی کردیم تا یکم حالش بهتر شد. بعدم کم کم بهش غذا دادیم تا یکم جون بگیره. خدا الهی ازش نگذره. انگار عباس اشتباه نمی‌کرده. بدری اصلا زن سالمی نیست نفیسه. خدا میدونه تو این سالها چطور کارش رو پیش می‌برده که هیچ کس بهش شک نکرده. شایدم اونقدر از نظر هممون شیرین عقل بوده که کسی بهش توجهی نمی‌کرده. خلاصه سرتو در نیارم. هوا تاریک شده بود که بدری خانم سرخوش برگشته بود خونش رو دیده بود ستاره نیست و در اتاقم شکسته. نشسته بود وسط حیاط به گریه زاری که اونا اومدن بچه‌مو بردن. من که با خبر شدم سری رفتم سر وقتش. همسایه ها رو فرستادم خونشون و تشری بهش زدم تا ساکت بشه. بعدم سوال جوابش کردم ببینم کجا بوده. یه مش پرت و پلا اما تحویلم داد. وقتی هم گفتم چرا ستاره رو زندونی کردی، برگشت گفت اگه زندونیش نمی کردم اونا می اومدن می بردنش. خدا از سر تقصیر خانداداشم بگذره. با گرفتن این زن فقط شر انداخت تو زندگی خودشو، یه بچه رو بیچاره کرد. اگه بدری رو نگرفته بود الان هم ننم زنده بود هم خودش. همین دختر طفل معصوم این بلاها سرش نمی اومد. لعنت به روزی که این زن پاش به اون عمارت باز شد. با غصه و ناراحتی که به خاطر ستاره رو دلم نشسته بود گفتم حالا میخوای چی کار کنید با ستاره؟ فریبا گفت چی کار میتونم بکنم؟ جگرگوشه برادرمه، هم خونمه، مجبورم پیش خودم نگهش دارم. مگه میتونم یادگار مظلوم برادرم رو بسپارم به اون زنک هر جایی و دیوونه؟ هفته به ماه نکشیده جسم بیجونش رو تحویلمون میده. با احتیاط گفتم میگم منم میتونم از ستاره مراقبت کنم به خدا این دختر خودم دوستش دارم. خیال میکنم به جای 2 تا 3 تا بچه دارم. فریبا سری تکون داد و گفت نه جونم، دست درد نکنه. اونقدر هم سالم نیستم که این دختر بیچاره رو واسه همیشه از ننه احمقش دور کنم. اینجا که باشه روزی 2 روزی یه بار بدری سری بهش میزنه، دست محبتی سرش میکشه. اینجا باشه خیال خودمم راحت تره. من که دیگه بچه کوچیکی ندارم تو خونه. چشم به هم بذارم پسر کوچیکی من زن میگیره میره دنبال زندگیش. اون وقت من میمونم و مجید و این خونه بزرگ و درندشت و سوت و کور. با اینکه خیلی دلم میخواد ستاره رو خودم بزرگ کنم و پیش خودم باشه، اما نمیتونستم بیشتر از این اصرار کنم. حرفای فریبا هم درست و منطقی بود. واسه همین سری تکون دادم و گفتم شما درست میگید. انشاءالله که دیگه مشکلی براش پیش نیاد. با تموم شدن حرفم احساس میکردم فریبا داره دست میکنه. حس میکردم میخواد حرفی بزنه که روش نمیشه. اما بالاخره بعد از گذشتن ساعتی گفت یه چیزایی شنیدم نفیسه جون. سوالی نگاش کردم که گفت فیروزه میگفت میخوای شوهر کنی. راسته؟ خیلی وقت بود که منتظر بودم فیروزه این حرفو تو ده پخش کنه. یعنی با شناختی که ازش داشتم مطمئن بودم این کارو میکنه و خبرش به گوش فریبا و بقیه خواهرای خان میرسه. با خجالت سرمو پایین انداختم و زمزمه کردم اگه بخوام این کارو کنم اشکالی داره؟ فریبا گفت چی بگم والا؟ تو 2 تا پسر بزرگ داری. با این شرایط واقعا میخوای ازدواج کنی؟ لب گزیدم و گفتم من هنوز تصمیمی نگرفتم. یعنی فعلا قصد ازدواج ندارم. اما میخوام بدونم اگه بخوام یه روزی همچین کاری بکنم از نظر شما اشکالی داره؟ فریبا اخ میکرد و یهو لحنش تغییر کرد و گفت فکر میکردم واسه آسایش پسرات میخوای بری شهر. نگو واسه دل خودته. اما اینو بدون نه من نه برادرام و نه خواهرام اجازه نمیدیم پسرای تیمور زیر دست غریب بزرگ بشن. میخوای ازدواج کنی؟ خیلی خوب، حق داری. جوونی و بر و رو داری. حق داری که بخوای همدمی واسه خودت داشته باشی. اما چرا بری با غریبه؟ خدا رو شکر عموی بچه‌ها زنده است. قاسم داداشمو میگم. توان مالی هم داره. میتونه از پس 2 تا زندگی بر بیاد. اینجوری هم تو تنها نمیمونی، هم بچه‌ها زیر دست غریبه بزرگ نمیشن. نیازی هم نیست زنش بدونه و بلوا بپا کنه. تو خونه خودت میشینی، خانومی میکنی. قاسم هم هفته 1-2 بار بهتون سر میزنه تا در همسایه‌ها بدونن بی سر و صاحب نیستی. راستش از اولم که گفتی میخوای بری شهر و من موافق بودم. واسه این بود که با خودم گفتم رفتنت به نفع هم است.
چون قاسم گفته بود وقتی بری شهر خودش بیشتر بهتون سر میزنه و راضیت میکنه زنش بشی تا بچه‌هات سایه پدر بالا سرشون باشه. قاسم عموی این بچه‌هاست. بعدشونو که نمیخواد. با شنیدن این حرف انگار یکی سد آب یخ روی سرم خالی کرده بود. منو بگو فکر میکردم فریبا به فکرمه و شبیه بلقیس خانومه. اما نه. انگار اونم نمیتونست شبیه به مادر جون باشه. پوزخندی زدم و سکوت کردم. البته که میدونستم قاسم از خداش بود من زنش بشم. قاسم برادر بزرگه خان بود. خودش 50 سال رو رد کرده بود و زنش هم 40 و خورده سال سن داشت. البته که بعدش نمیومد بیوه یه جوون برادرش رو بگیره. یادم قبل‌ترا هم یه بار از خدمه یه عمارت شنیده بودم که قاسم اگه از زن شهریش نمیترسید از تیمورم بیشتر زن عقدی داشت. پس فریبا بی خود از پیشنهاد من برای رفتن به شهر استقبال نکرده بود. دلخوش بود به رفتن من و ازدواج کردنم با برادرش. اونم چی؟ بدون اطلاع زنش. بعد از سکوتی کوتاه بالاخره لب باز کردم و گفتم ببخشید فریبا جون که این حرفو میزنم. اما اگه خدای نکرده زبونم لال برادر مجید آقا فوت کنن شما راضی میشید جاری جوونتون بشه هبوتون؟ فریبا رو ترش کرد و گفت این چه حرفیه میزنی؟ معلومه که راضی نمیشم. پوزخندی زدم و گفتم پس چرا میخواید زندگی برادرتون رو خراب کنید؟ چرا میخواید منو دوباره با هبو در بندازید؟ من تو زندگی با برادر شما کم سختی نکشیدم. اون وقت چرا الان باید خودمو دوباره بندازم تو چاه؟ فریبا که دیگه لحن و نگاهش کاملا تغییر کرده بود نسبت بهم با طعنه گفت والا اینجوری که من شنیدم پسرمون یه فیروزه هم زن و بچه داره. زن اون گناه نداره یا چون جوونه چشم بندی روی زن و بچهش؟ با دلخوری از جا بلند شدم. چادرم رو روی سرم مرتب کردم و گفتم من برای تصمیماتی که برای زندگی میگیرم به کسی جواب پس نمیدم فریبا جون. تا امروزم فکر میکردم محبتت از سر علاقه است. فکر میکردم عین مادر جون خدا بیامرز به هم محبت داری. اما اشتباه میکردم. از روز اولم به امید این که زن برادرتون بشم دل به دلم دادید. من به شما میگم شما هم به برادرتون بگید که نفیسه تحت هیچ شرایطی وارد زندگی یه زن دیگه نمیشه. حتی اگه از گرسنگی کاسه یه گدایی دستم بگیرم، حتی اگه بچه‌هام رو به ناحق ازم بگیرید، بازم من راضی به همچین وسطی نمیشم. اینا رو گفتم و خواستم از نشیمن بیرون برم که فریبا با عجله جلوم اومد و صد راه هم شد. چرا دلخور میشی نفیسه؟ من که حرف بدی نزدم. خودت بشین فکر کن ببین چی به نفع بچه‌هاته. تو بارها به خاطر بچه‌هات از خودت گذشتی. سختی رو به جون خریدی تا کنار بچه‌هات باشی. اینو به همه ما ثابت کردی. خب الان میخوای چی کار کنی؟ میخوای بری بشی زن یه غریبه؟ فکر کردی اون مرد میتونه جای پدر بچه‌هاتو بگیره؟ تا جوونی و برو داری لذتشو میبره و بعدم میره دنبال یه زن جوونتر. زنی بدون بچه و مزاحم. مگه احمق باشه بیاد خرج یه زن و 2 تا بچه رو بده؟ اصلا کی ناپدری واسه بچه پدری کرده که این دومیش باشه؟ دندونامو به هم فشردم و تلاش کردم حرفی نزنم که بی احترامی بشه و گفتم اگه اجازه بدید من برم. موندنم اینجا دیگه درست نیست. اینو گفتم و از کنارش رد شدم و بی توجه به صدا زدناش به سمت حیاط رفتم. از فشار زیادی که روم بود گریم گرفته بود. نمیدونستم این زندگی کی قرار روی خوشش رو به هم نشون بده. هر کسی به هم میرسید میخواست برای زندگیم تصمیم بگیره. یکی میگفت بمون و از پدرت مراقبت کن. یکی دیگه میگفت باید تو همون ده بمونی و حق نداری بری شهر. اون یکی هم میگفت برو زن برادر شوهرت شو و دوباره با هبو بساز. اما هیچ کسی این وسط به خود من فکر نمی‌کرد. منی که نه طاقت موندن توی ده پدری و حرف شنیدن از خواهر و برادر رو داشتم، نه قصد خونه ساختن رو خونه یه نفر دیگر رو. حاضر بودم تا آخر عمر تنها بمونم، اما زن مرد زندار نشم. یه بار به اجبار خانواده‌ام این خطا رو کرده بودم و دیگه تحت هیچ شرایطی نمیخواستم تکرارش کنم. جایی برای رفتن نداشتم. نه تو خونه پدری جا داشتم و نه تو خونه خواهرای خان. واسه همین به اجبار به سمت عمارت رفتم. اما ترس اینو داشتم که بحثم با فریبا باعث بشه شوهرش دست از کمک کردن به ما برداره. آخه من جز اون کسی رو نداشتم که بدون چش داشت برام خونه و مغازه بخره و همه چیزو اینطور مرتب کنه. آقا مجید واقعا مرد خوب و آرومی بود. هرچی فریبا میگفت چشم و به ندرت با زنش مخالفت میکرد. و من از همین گوش به حرف بودنش هراس داشتم. به عمارت که رفتم اتاق سابق خودم خالی بود و کبرا خانم همون اتاق برامون آماده کرد و اون 2 روز باقی مونده تو آبادی رو من اونجا گذروندم. هر چندون عمارت دیگه عمارت سابق نبود. بدون حضور بلقیس خانم
اصلا انگار اونجا با ویرونه هیچ فرقی نداشت. اما خب اونقدر خدمه عمارت به هم لطف داشتن که واقعا شرمنده‌شون شده بودم. روز دوم فریبا هم به هم سر زد و دوباره حرفای تکراری گذشته‌شو تکرار کرد. منم واسه اینکه از سر خودم بازش کنم گفتم اگه قرار باشه تنها شخص مورد نظر من برای ازدواج برادر تیمورخان باشه، ترجیح میدم تا آخر عمر تنها بمونم اما وارد زندگی یه زن دیگه نشم. اونم که دید حرف زدن با من بیفایده است و من به قول خودش به هیچ صراطی مستقیم نیستم، بی خیالم شد و سعی کرد بدون دلخوری با هم خداحافظی کنه. من نیمه بیشتر عمرم اون روستا گذرونده بودم، ولی زیاد با اهالی اون آبادی دمخور نشده بودم. اما حالا که میخواستم برم، حس میکردم دلم برای اون ده آدماش تنگ میشه. برای عمارتی که هرچند تلخترین روزهای زندگیمو توش گذروندم، اما منکر نمیشدم که شیرین ترین لحظات عمرم رو هم تو اون عمارت گذرونده بودم. روزی که برای اولین بار مادر شدم، وقتی که جسم بیجون نورالدینم رو تو آغوشم گذاشتن، وقتی صدای گریه خسرو رو واسه اولین بار شنیدم و وقتی شهریار رو بغلم گذاشتن. یاد روزی افتادم که بچه 4ممو از دست دادم و بعدش بدترین حرفا رو شنیدم و بدترین کتکا رو خوردم. یاد روزی که تیمورخان با حقارت طلاقم داد و من جونم رو برداشتم و با دسیسه فیروزه از اون عمارت ماتم زده پر دسیسه فرار کردم. انگار همین دیروز بود که پا به اون عمارت گذاشتم. عمارتی که روز اول بزرگیش چشممو گرفته بود و بعدها برام از قفس پرنده‌ایم تنگتر شده بود. اما حس می‌کردم دیگه هیچ وقت اون عمارت رو نمی‌بینم. واسه همین برای آخرین بار به جای جای اون عمارت نگاه کردم و تک تک خاطرات تلخ و شیرینم رو به خاطر سپردم و با فرستادن فاتحه‌ای برای بلقیس خانم و همینطور تیمورخان بیرون اومدم از عمارتی که روزی فکر می‌کردم فقط با کفن سفید میتونم ترکش کنم. زمان اما منو حسابی تغییر داده بود. نصیحت‌های مادرانه بلقیس خانم و سختی‌های روزگار از من زنی محتاط و آینده نگر ساخته بود. جوری که به کمتر کسی اعتماد می‌کردم و تلاش می‌کردم خودم از پس کارا و مشکلاتم بر بیام و رو پای خودم باشم. نصیحت همیشگی بلقیس خانم رو هم آویزه گوشم کرده بودم و همیشه بخشی از داراییم رو دور از چشم همه جایی مخفی می‌کردم تا برای روز مبادا دستم جلوی هر کس و ناکسی دراز نباشه. اتومبیل جلوی در سبز رنگ از حرکت ایستاد. کل مسیر ده تا شهر رو تو خاطرات گذشته سیر می‌کردم. انگار دوباره شده بودم نفیسه 12 ساله‌ای که کتاب ادبیاتش رو از دستش گرفتن و قرآن گذاشتن توی دستاش و ازش خواستن جواب بله بده به مردی که تازه اسمش رو از زبون عاقد شنیده بود. از اتومبیل پیاده شدم و نگاهی به اطراف انداختم. خونه توی کوچه پهن بود. چند تا دختر و پسر وسط کوچه توپ بازی می‌کردن و جلوی در یکی از خونه‌ها گلی می‌پهن شده بود و چند تا زن در حال حرف زدن و سبزی پا کردن بودن. آقا مجید که خودش شخصا ما رو رسونده بود شهر، اشاره‌ای به در سبز رنگ کرد و گفت این خونه است نفیس خانم. زیر لب ازش تشکر کردم و همراه بچه‌ها به سمت خونه رفتم. در حیاط که باز می‌شد از 2 تا پله پایین میومدی و وارد حیاط نسبتاً بزرگ خونه می‌شدی. 2 تا درخت نسبتاً تنومند 2 طرف حیاط بود و گوشه سمت چپ مسترا. آقا مجید جلوتر از ما به سمت مسترا رفت و درش رو باز کرد و گفت اینجا آب لوله کشی داره. اون سر حیاطم حمومه و چیزی از گرمابه کم نداره. بعدم جلوتر رفت و در چوبی رو باز کرد و اشاره‌ای به پله‌ها کرد و گفت این پله‌ها رو هم برید پایین وارد مطبخ میشید. یه مقدار خرت و پرت ضروری براتون گرفتیم گذاشتیم تو مطبخ که تا یه مدت لنگ نمونید. دوباره ازش تشکر کردم و توجهم به در آبی رنگی جلب شد. آقا مجید در رو باز کرد و اشاره کرد داخل برم. با هیجان وارد اتاق شدم. یه اتاق حدوداً 30 متری بزرگ و دلباز و نورگیر با 2 تا تاقچه. نتونستم جلوی هیجانم رو بگیرم و با خوشحالی گفتم چقدر قشنگه آقا مجید. چه نور خوبی داره. دستتون درد نکنه. آقا مجید که معلوم بود خوشحال از این که من اینطور از خونه راضیم گفت این خونه رو فقط به خاطر نور خوبش انتخاب کردم. نگران محلش هم نباشید. محله امنیه. اکثر همسایه‌ها سال‌هاست اینجا ساکن هستن. صاحب این خونه هم اگه پول لازم نبود حاضر به فروش خونش نمیشد. چند سال دیگه اینجا میشه مرکز شهر و خونه‌هاش حسابی ارزش پیدا میکنن. ذوق زده از شنیدن حرفای مجید آقا در مورد خونه رفتم تا باقیشو ببینم. کنار اون اتاق در آبی 2 اتاق دیگه بود که اونا کوچیک‌تر بود. تو تمام اتاقا فرش انداخته بودن و چند دسته آفتوشکی که از ده فرستاده بودم و تو کوچکترین اتاق گذاشته بودن.
بعد از اینکه کل خونه رو دیدیم، از آقا مجید تشکر کردم و ازش خواستم تا واسه نهار بمونه، تا سری دست به کار بشم و غذایی درست کنم. اما آقا مجید قبول نکرد و با گفتن این که میره و برای چند روز آینده‌مو خرید میکنه، از خونه بیرون رفت و با رفتنش من جیغی از سر شادی کشیدم و با بچه‌ها پریدیم رو تشکا. پسرا به پر میکردن و من از ذوق بلند بلند میخندیدم. یادم نبود آخرین باری که از ته دل خندیده بودم کی بود، یا اصلا یادم نمیومد که من از ته دل خندیده بودم یا نه. هرچی بود احساس میکردم که خوشبخت‌ترین زن روی زمینم. واسه اولین بار تو عمرم مستقل شده بودم. آخه تا اون روز همیشه سایه خان رو تو زندگیم احساس میکردم. مردم ده به اعتبار اون بود که جور دیگه‌ای با هم برخورد میکردن و من تا زمانی که تو ده زندگی میکردم باید تو سایه اسم خان زندگی میکردم. سایه اسم کسی که اگرچه ثروت زیادی برام به یادگار گذاشته بود، اما تو بهترین روزای عمرم بدترین عذاب‌ها رو بهم داده بود. هر چقدرم تلاش میکردم که از ته قلبم حلالش کنم، حتی شده به خاطر بلقیس خانم و محبت‌های خالصانش، اما وقتایی که دردای شدید شکمم سراغم میومد، به یادگاری میافتادم که تیمور خان برام باقی گذاشته بود. درد همیشگی تو قسمت لگن و شکم یادگار شبایی بود که کنار تیمور خان سحر میکردم و کتکایی بود که سر سقط بچم خورده بودم و من اینا رو هیچ وقت نمیتونستم فراموش کنم. یعنی اگه میخواستم فراموش کنمم، دردام اجازه بهم نمیدادن. آقا مجید رفت و 1 ساعت بعد با یه سری مواد غذایی که نتونسته بودم از ده با خودم بیارم، مثل گوشت و مرغ و یه سری چیزای اینجوری برگشت خونه. از وقتی قرار شده بود بشم زن تیمور خانو، اومده بودم تو خونه یه جفت عمارت ساکن شده بودم، یخچالم واسه خونم گرفته بودم و حالا دیگه خیالم بابت مرغ و گوشت راحت بود. همه رو توی یخچال جا دادم و با بچه‌ها نشستیم، نون و پنیری خوردیم که طعمش از 100 مدل کبابم بهتر بود. آقا مجید با پول فروش طلاهام و پسندازی که تو اون سالها جمع کرده بودم، تونسته بود تو شهر برام یه مغازه 10 متری جمع و جور بخره و خودش هم لطف کرده بود و به یه آدم مطمئن اجارش داده بود تا اجارش کمک خرج زندگیم بشه. از طرفی هم مباشر خان که به زمین‌های ارثی پسر رسیدگی می‌کرد، هر ماه مبلغی رو برام میفرستاد که من همون اول کار 1/3 رو کنار می‌ذاشتم و باقیشو خرج خود بچه‌ها می‌کردم. خلاصه که زندگی جدید من تو شهر شروع شد. با وجود اینکه تلاش می‌کردم خیلی با همسایه‌ها صمیمی نشم، اما سعی می‌کردم با چند نفرشون که به نظر بی‌آزارتر میومدن رفت آمد کمی داشته باشم تا موقع نیاز بتونم ازشون کمک بگیرم. به هر حال من یه زن جوون تنها بودم که از پس خیلی از کارا بر نمی اومدم و اینطور شد که به مرور زمان تونستم رابطه خوبی با چند تا از همسایه‌ها پیدا کنم. درسته یه زن مطلقه بودم، اما تلاش می‌کردم جوری رفتار کنم که کسی کوچکترین فکر بدی در موردم نداشته باشه. البته که اونجا شهر بود و مثل محیط روستا اونقدر کوچیک نبود که همو بشناسن. اما خب همون 4 تا در و همسایه‌ای که منو میشناختنم کافی بودن واسه خدای نکرده بدنام کردنم. مهر ماه شروع شده بود و من کم کم تو اون محله و خونه جا افتاده بودم. با کمک زن همسایه‌مونم پسرا رو توی مدرسه نزدیک به خونه ثبت نام کرده بودم. هر روز صبح زود خسرو با شوق و شهریار با 1000 جور باج و بهونه از خواب بیدار می‌شدن و بعد از خوردن صبحونه با 2 تا از پسرای همسایه دوون به سمت مدرسه می‌رفتن. تا موقع برگشتنشون اما دل من 1000 راه می‌رفت. همیشه نگران بودم بلایی سرشون بیاد و من نتونم به خوبی از امانت‌هایی که بهم سپرده شده بود نگهداری کنم. اونقدر توی تربیتشون وسواس داشتم که زنای محله دستم مینداختن. اجازه نمیدادم حتی لحظه‌ای لباس کثیف تنشون باشه یا بخوام برن تو کوچه و با بچه‌های دمخور بشن که فحش دادن و حرف بد زدن رو یاد بگیرن. با وجود اینکه خودم سواد چندانی نداشتم، اما مستقیم رو درسشون نظارت می‌کردم و اونقدر بهشون سخت می‌گرفتم که همیشه نمره اول کلاس بودن. بچه‌ها من به این نوع رفتار من عادت کرده بودن و چون از بچگی درد و رنجای منو دیده بودن، زیاد اذیتم نمی‌کردن. مخصوصاً خسرو که به شدت تلاش می‌کرد با همون سن و سال کمش نقشه حامی و پشتیبانو برام بازی کنه. شهریار گاهی بدقلقی می‌کرد، اما خب با حرفای خسرو سودی آروم می‌گرفت. 2 ماهی از زندگیمون توی شهر گذشته بود و توی اون مدت من هیچ خبری از اهالی ده نداشتم. اما خدا رو شکر می‌کردم که همسایه‌های خوبی دارم. هر هفته هم موقع تقسیم آب شیرین که می‌شد و تانکر آب میومد تو محله، آقا یعقوب همسایه دیوار به دیوارمون میومد تو حیاط
و تو پر شدن تانکر حیات همونجا میمون تا مرد آب فروش فکر نکنه این خونه مرد نداره. موقع خرید نفتم که میشد آقا محمود پیت نفت من رو هم میبرد تو صف و برام پر میکرد و میذاشت جلوی در خونمون. زناشونم زنای بی‌حاشیه و آرومی بودن. با وجود مطلقه بودن من حتی یه بار جوری رفتار نکردن که من معذب بشم. منم تلاش میکردم با خوراکی خریدن واسه بچه‌هاشون یا بردن یه بشقاب از غذای ظهر خودمون به در خونشون کمی از محبتشون رو جبران کنم. یادم اوایل آذر ماه بود و به خاطر سردی هوا میخواستم بچه‌ها رو ببرم بازار تا واسهشون لباس گرم بگیرم. دلم میخواست چند دست لباسم واسه خودم بگیرم تا از اون تیپ و قیافه روستایی بیرون بیام و کمی شبیه شهریا بشم. آخه وسته ناجور بودم تو اون محله. نه اینکه آرم بیاد لباسای محلی خودمون تنم باشه. نه اصلا. اتفاقا خیلی هم دوستشون داشتم. اما خب یه جورایی دلم میخواست همرنگ جماعت بشم. اون روز 4 قدمو پوشیدم و چادرمو و سرم کردم و بعد از کلی سفارش به شهریار که بهونه بی خود نگیره دستشون رو گرفتم و خواستم در خونه رو باز کنم که ضربه محکمی به در خورد. کمی از در فاصله گرفتم و در رو باز کردم و یهو چشمم به مردی افتاد که هر روز و هر شب بابت نبودنش و ندیدنش خدا رو شکر می‌کردم. و حالا اون بعد از این همه مدت پیدا شده بود و جلوی من قرار گرفته بود. برادر خان پشت در بود. همون برادرش که فریبا واسه من لقمه گرفته بود. عجیب بود که توی این 2 ماه و اندی هیچ خبری نه از خودش بود و نه از زنش. و حالا بعد از این همه مدت جلوی در خونم پیدا شده بود. قدمی به عقب برداشتم و به سری جواب سلامش رو دادم. چنان خیره شده بود تو صورتم که باعث شد چادرمو بکشم جلو و رو بگیرم ازش. اومدم دیدن برادرزاده هم. دلم براشون تنگ شده. به اجبار در رو کامل باز کردم و تعارفش کردم بیا تو. صورت خوشی نداشت اون ساعت از روز یه مرد غریبه وارد خونم بشه. نگاه خیره تک و توک همسایه هایی که تو کوچه بودن رو حس می کردم. واسه همین آقا قاسم که وارد حیاط شد معطل نکردم و خودم از خونه بیرون رفتم و گفتم با اجازهتون من یه خرید کوچیک دارم. تا شما دلتنگیتون برطرفشه برمیگردم. خسرو ننه. عمود که رفت تندی بیا خونه سکینه خانم دنبالم. خسرو که سرشو به نشونه مثبت تکون داد مهلت ندادم آقا قاسم حرفی بزنه و از خسرو خواستم عموشو به داخل تعارف کنه و خودم به سرعت در رو بستم و راهی خونه همسایه شدم. میخواستم همون تک و توک همسایه ها ببینن من با اون مرد توی خونه نبودم، چون هرگز دلم نمیخواست کسی پشت سرم حرفی بزنه و بشم نقل مجالسشون. سکینه خانم زن آقا یعقوب سینی چای رو گذاشت جلوم و روبروم نشست و با خنده گفت خیر باشه نفیس خانم، ما بالاخره یه بار شما رو بدون بچه‌هات دیدیم. چیه همش این 2 طفل معصوم انداختی پشت سرت؟ بذار بچه‌ها تو کوچه بازی کنن، بذار خاکی بشن، بذار 4 تا فحش یاد بگیرن. به خدا اینجوری بهتره. هم واسه آینده‌شون، همین که 1000 جور درد و مرض ازشون دور میشه، بدنشون مقاوم میشه. لبخند محوی زدم و گفتم والا عموی بچه‌ها اومده بود دیدنشون. از خدا که پنهون نیست، از شما چه پنهون. بعد از فوت پدر بچه‌ها خواهرش اصرار داشتن زن این یکی برادرشون بشن. اما برادرشون زن داره، بچه داره، زندگی خوبی هم داره، دستش هم به دهنش میرسه. اما من آدمی نیستم که رو زندگی یه زن دیگه خونمو بسازم. من دلم به همین زندگی ساده خودم خوشه. با بچه‌هام زندگیمو میکنم و نیازی هم به آقا بالا سر ندارم. خونه این یکی عموی بچه‌ها هم 2-3 تا کوچه بالاتره. بعد از 2 ماه خورده اومده بچه‌ها رو ببینه. منم گفتم بیام از خونه بیرون، همون فکر و خیالی در مورد من نکنه، هم اهل محل فکر بی خود نکنن. سکینه خانم ابروی بالا انداخت و گفت کار خوبی کردی پس. چی بگم والا؟ آدمیزاد نیاز به همدم و همزبون داره. اما حق داری که نخوای وارد زندگی یه نفر دیگه بشی. اینو که گفتی خیالمو راحت کردی. خدا منو ببخشه. آدمیزاده و 1000 جور فکر و خیال شیطانی. راستش روزای اول وقتی فهمیده بودم مطلقه‌ای دلم نمیخواست باهات رفت و آمد داشته باشم. اما مظلومیت چشمات و رو گرفتنات باعث شد بهت اعتماد کنم. ولی از خدا که پنهون نیست. گاهی شکی هم به دلم میافتاد. خدا منو ببخشه. با حرف امروزت اما خیالم راحت شد که شیر پاک خورده‌ای. حلالم کن. با اینکه با این حرفا کمی آزرده خاطر شده بودم، اما لبخند محوی زدم و گفتم حق میدم بهتون سکینه خانم. اما شما هم خیلی خانومی کردید. من غریبه رو به خونه زندگی خودتون راه دادید. عین خواهرتون با هم برخورد کردید. خدا آقا یعقوب از برادری کم نکنه.
ایشالله سایه‌اش همیشه بالای سر شما و بچه‌هاش باشه. من کم خوبی ندیدم از شما. سکینه خانم که انگار 1001 فکر توی سرش میچرخید گفت میگم نفیسه. یعنی هیچ وقت نمیخوای شوهر کنی؟ پسرات 4 صباح دیگه بزرگ میشن میرن پی زندگی خودشون. اون وقت تو میمونی و تنهایی. والا که هنوز جوونی. ماشاءالله بر رو داری. خدا هم که آدمیزاد و جفت آفریده. اون وقت تو چرا باید تنها باشی؟ آهی کشیدم و گفتم چی بگم والا؟ حرفای شما درست. اما خانواده شوهرم اصرار دارن اگه میخوام ازدواج کنم فقط با عموی بچه‌ها باشه. منم که گفتم اصلا اهلش نیستم. میترسمم بخوام با کسی غیر از عموی بچه‌ها ازدواج کنم بیان بچه‌هامو ازم بگیرن. سکینه خانم اخم می‌کرد و گفت وا مگه میتونن بچه‌هاتو ازت بگیرن؟ مملکت که بی قانون نیست. ماشاءالله پسراتم اونقدر بهت وابستن که مطمئنم جایی دور است و دووم نمیارن. اصلا گول این حرفا رو نخوری یا اگه مورد مناسبی دیدی ازدواج کن. قرار نیست دار دور را بندازی همه رو خبر کنی که کسی از طایفه شوهرت هم که بهت سر نمیزنه. دور از چشمشون ازدواج کن تا اونا بخوام بفهمنم کار از کار گذشته. پسرا هم بزرگ شدن و محال پشت تو رو خالی کنن. حرفای سکینه خانم حسابی منو به فکر فرو برد. راستش خودمم همیشه هراس اینو داشتم که بالاخره یه روزی تنها بشم. سنی هم نداشتم و به قول سکینه خانم دخترای شهری تو سن و سال من تازه ازدواج میکردن. اون وقت من چون 2 پسر بزرگ داشتم فکر میکردم سنم واسه ازدواج بالاست. از طرفی هم میترسیدم با کسی ازدواج کنم و خدای نکرده به بچه‌هام آسیب برسونه. با این حرفای سکینه خانم ناخودآگاه ذهنم پر کشید به سمت بهرام. بیخبر ازش از ده رفته بودم و میدونستم آدرسی از محل زندگیم نداره. ولی من آدرس مطبش رو داشتم. راستش نمیتونستم منکر علاقه قلبیم به اون مرد بشم. اما جرئت نداشتم بهش نزدیک بشم. میترسیدم باد خبر رو به گوش خانواده تیمور برسونه و باعث بشه با هم لج کنن و پسرامو ازم بگیرن. تازه صحبتامون داشت گرم میگرفت که در خونه زده شد. با امید اینکه خسرو باشه سری از جا پا شدم و به سمت در حیاط رفتم و حدسم درست بود. خسرو دم در بود. با دیدنم لبخندی زد و گفت ننه بیا عمو کارت داره. کلافه گفتم مگه نگفتم وقتی رفتی یا دنبالم؟ چرا الان اومدی؟ خسرو شونه‌ای بالا انداخت و گفت چی کار کنم خب؟ گفت برو به ننت بگو بیاد میخوام باهاش خداحافظی کنم. سکینه خانم که پشت سرم اومده بود گفت میخوای همرات بیام نفیسه؟ گفتم زحمت نمیشه براتون؟ نه بابا چه زحمتی؟ بذار چادرمو سرم کنم الان میام. و اینطور شد که همراه سکینه خانم و خسرو برگشتیم سمت خونه. تا برسیم در خونه با سکینه خانم حرف زدم و ازش خواستم بگه واسه اندازه گرفتن پنجره ها اومده تا یه وقت دلخوری پیش نیاد. لای در رو که باز بود هل دادم و وارد حیاط که شدم چشمم به کیسه برنج و روغن و گوشت و حبوبات افتاد. اخمی کردم و در جواب سلام مجدد آقا قاسم گفتم چرا زحمت کشیدید؟ همه چیز هست. نیازی به زحمت شما نبود. در حالی که لبه ی ایوون خونه نشسته بود شهریار رو نشون روی پاشو با غرور گفت واسه بچه‌های برادرم خرج کردم. اینا هم این بچه‌های خودمن. فرقی ندارن. دلم نمیخواد در نبوده تیمور کم و کسری احساس کنن. حس کردم داره به هم طعنه میزنه. واسه همین بدون اینکه جوابشو بدم رو به سکینه خانم گفتم بریم اندازه پنجره ها رو بگیرید. هوا سرد شده از درز پنجره ها سوز میاد. بهتره زودتر پرده رو براش بدوزم. خواستم به این بهونه همراه سکینه خانم به سمت نشیمن برم که آقا قاسم صدام زد. یه لحظه باهات کار دارم نفیسه. نگاه نگرانم رو به سکینه خانم دوختم. با چشم و ابرو اشاره کرد برم و نگران نباشم. به اجبار برگشتم تو حیاط. آقا قاسم پسرا رو فرستاد توی اتاق و بعد رو به من گفت از من فرار میکنی؟ گفتم فرار چرا؟ من فقط کار داشتم. کمی به هم نزدیک شد. حس بدی داشتم. احساس گناه میکردم بابت نزدیک شدنش و همش چهره زنش میومد جلوی چشمم. با اینکه مقصر نبودم اما حس بدی داشتم. کمی خودم رو عقب کشیدم و دلو به دریا زدم و گفتم من تو این محل قرار عمری زندگی کنم. همه اهل محلم میدونن که من یه زن مطلقم. صورت خوشی نداره یه مرد به خونم رفت و آمد کنه. اگه بحث دلتنگی واسه بچه هاست من میتونم یه روز در هفته بعد از مدرسه بفرستمشون منزل شما. آقا قاسم پوزخندی زد و گفت از من میترسی؟ جسارت به خرج دادم و سرمو بالا گرفتم و با قاطعیت گفتم نه. واسه چی باید از عموی بچه هم بترسم؟
سری تکون داد و گفت میدونم فریبا باهات حرف زده. این مدت اگر نیومدم بهتون سر بزنم، هم کمی گرفتاری کاری داشتم، هم میخواستم به اینجا عادت کنی و جا بیفتی. الانم نیومدم آبروتو تو در همسایه ببرم. اومدم به همه نشون بدم این خونه مرد داره. تا احدی جرئت نکنه نگاه چپ بهت بندازه. با حرص نگاش کردم و گفتم خدا رو شکر خونه من 2 مرد داره که این شیر پشتمن. به مرد دیگه هم نیاز ندارم. شما هم بهتره برگردید خونه، شهره خانم نگرانتون میشن. به عمد اسم شهره خانم آورده بودم. دستی بریش و سیبیلش کشید و با سرخوشی و حالت پوزخند گفت رام میشی. خیلی زودتر از چیزی که فکرشو بکنی. اینو گفت و بدون خداحافظی کردن از بچه‌هایی که ادعا می‌کرد دلش واسه‌شون تنگ شده از خونه بیرون زد. با رفتنش زانوهام سوس شد و همونجا روی زمین آوار شدم. شک نداشتم این مرد به راحتی دست از سرم بر نمی‌داره. اونقدر حالم بد شده بود که بی خیال رفتن بازار شدم و به بچه‌ها قول دادم یه روز دیگه ببرمشون. دل و دماغ بیرون رفتن از خونه رو نداشتم. دلم می‌خواست بچه‌هامو بردارم و برم یه جای دور. جایی که هیچ کسی منو نشناسه و دست هیچ کدوم از اقوام منفعت طلب تیمور به هم نرسه. اقوامی که میدونستم فقط و فقط به طمع ملک و املاک و اموال کلونی که به بچه‌هام رسیده بود دندون تیز کرده بودم واسم. ناهار و آب گوشت بار گذاشتم چون حوصله هیچ کار دیگه ای رو نداشتم. یادم تازه ناهار بچه‌ها رو داده بودم و تو اتاق دراز کشیده بودم که خسرو دوون وارد اتاق شد و با صورتی که وحشت ازش میبارید گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.